Learn Persian or Farsi with short stories. Hello my lovely friends, welcome back to Learn Persian with Asal channel. Today we have another short Farsi or Persian story. It's about a prince who wants to be a king and he has to pass 3 difficult tests. But before that, step 1, defining the new words. Shahzade, Shahzade can be a princess and prince. There is no gender. شاهزاده ای جوان به نام آرمان زندگی می کرد. شایستگی، شایستگی. It's a noun. تاج گذاری. Taj is the crown. گذاری comes from the verb گذاشتن, to put crown, to become a king. آرمان میدانست که برای این کار means تاج گذاری, be a king, باید شایستگی خود را ثابت کند تا بتواند به عنوان پادشاه جدید تاج گذاری کند. آزمون باید 3 آزمون سخت را پشت سر بگذارد. شجاعت is the noun. The adjective is شجاع, brave. تدبیر او با شجاعت و تدبیر اژدها را شکست داد. اژدها is dragon. حکمت آزمون دوم آزمون حکمت بود. معما آرمان باید معمایی پیچیده را حل می کرد. حل کردن is to solve. عدالت is the noun. عادل is the adjective. آرمان با عدالت و محبت حکومت کرد. If you want to support Learn Persian with Asal channel, you can subscribe to the channel. And for supporting more, you can visit my Patreon. But you know that there is no obligation, but there is much appreciation. Also, you can find a free PDF of this story in my Patreon. Step 2. Read the story slowly. در سرزمینی دور شاهزاده‌ای جوان به نام آرمان زندگی می کرد. او تنها پسر پادشاه بود و از کودکی برای روزی که باید تخت سلطنت را به دست بگیرد آموزش دیده بود. آرمان باهوش، شجاع و مهربان بود و مردم سرزمینش او را دوست داشتند. یک روز پادشاه بیمار شد و به آرمان گفت که زمان آن رسیده است که او تخت سلطنت را به دست بگیرد. اما آرمان می‌دانست که برای این کار باید شایستگی خود را ثابت کند. پادشاه به او گفت که باید 3 آزمون سخت را پشت سر بگذارد تا بتواند به عنوان پادشاه جدید تاج گذاری کند. آزمون اول آزمون شجاعت بود. آرمان باید به جنگلی تاریک و خطرناک می رفت و اژدهایی که مردم را تهدید می کرد شکست می داد. او با شجاعت و تدبیر اژدها را شکست داد و به دهکده بازگشت. آزمون دوم آزمون حکمت بود. آرمان باید معمای پیچیده را حل می کرد که هیچ کس تا به حال نتوانسته بود آن را حل کند. او با استفاده از دانش و هوش خود
معما را حل کرد و تحسین همه را برانگیخت. آزمون سوم آزمون بخشندگی بود. آرمان باید تمام ثروت خود را به مردم نیازمند می‌بخشید. او بدون تردید این کار را انجام داد و نشان داد که قلبی بزرگ و مهربان دارد. پس از گذراندن این 3 آزمون، آرمان به عنوان پادشاه جدید تاجگذاری کرد. مردم سرزمینش او را با شادی و احترام پذیرفتند. They accepted or قبول کردند. آرمان با عدالت و محبت حکومت کرد و سرزمینش را به دوران طلایی رساند. Now step 3. Read the story faster. در سرزمینی دور شاهزاده‌ای جوان به نام آرمان زندگی می‌کرد. او تنها پسر پادشاه بود و از کودکی برای روزی که باید تخت سلطنت را به دست بگیرد آموزش دیده بود. آرمان باهوش، شجاع و مهربان بود و مردم سرزمینش او را دوست داشتند. یک روز پادشاه بیمار شد و به آرمان گفت که زمان آن رسیده است که او تخت سلطنت را به دست گیرد. اما آرمان می‌دانست که برای این کار باید شایستگی خود را ثابت کند. پادشاه به او گفت که باید 3 آزمون سخت را پشت سر بگذارد تا به عنوان پادشاه جدید تاجگذاری کند. آزمون اول آزمون شجاعت بود. آرمان باید به جنگلی تاریک و خطرناک می‌رفت و اژدهایی که مردم را تهدید می‌کرد شکست می‌داد. او با شجاعت و تدبیر اژدها را شکست داد و به دهکده بازگشت. آزمون دوم آزمون حکمت بود. آرمان باید معمایی پیچیده را حل می‌کرد که هیچ کس تا به حال نتوانسته بود آن را حل کند. او با استفاده از دانش و هوش خود معما را حل کرد و تحسین همه را برانگیخت. آزمون سوم آزمون بخشندگی بود. آرمان باید تمام ثروت خود را به مردم نیازمند می‌بخشید. او بدون تردید این کار را انجام داد و نشان داد که قلبی بزرگ و مهربان دارد. پس از گذراندن این 3 آزمون، آرمان به عنوان پادشاه جدید تاجگذاری کرد. مردم سرزمینش او را با شادی و احترام پذیرفتند. آرمان با عدالت و محبت حکومت کرد و سرزمینش را به دوران طلایی رساند. Well guys, that was the story of today. I hope you enjoy it. And for more information about Persian online classes, you can email me at persian.by.asal@gmail.com. If you want to watch another short Persian story, you can click in this video. And if you want to listen to a podcast, I recommend you this podcast. بوس به کله هاتون. I'm Asal. Thanks for watching. Love you. Bye.